प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टूट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भूल जाए ना من و داداشم توی این خانواده احترامی نداریم. خواهرت فقط برای خار کردن داداشم گفت بیاد اینجا. عذرخواهی هم که کرد. منتش هم که کشید از دلش در آورد. چرا دیگه نمیره خونش؟ مامان بابام باور کردن. همین روزا برمیگرده. تو چرا اینقدر عصبانی عزیزم؟ اون نمیره. اومده اینجا برای همیشه بمونه. فقط من این وسط باید حرف بشنوم. داداشم انقدر گریه کرده حالش خراب شده. مامان بابام هم خیلی ناراحته. بابای تو هم که فقط وایساده ببینه چی میشه. یه کاری میکنم. من خودم میرم تا همتون خیالتون راحت بشه. آخه تو چرا بری؟ تو هیچ جا نمیری. همینجا میمونی. عجب آدمایی هستن بابا تالا مثلشون ندیدم. یعنی به دختر خودشون هم اعتماد ندارن. به نظر من خانوادگی اینا دیوونن. خوب شد تو به زویا نرسیدی جنید. من از این ناراحت نیستم که به زویا نرسیدم. ناراحت و عصبانیم از این که باید همه عمرشو با یکی مثل عدنان اون آدم عوضی بگذرونه با وجود طلاق. تو که خودت دیدی چطوری مثل بیچاره وایساده بود. منو ببین بهتر اینه که تو دیگه این موضوع رو تموم شده بدونی و فراموشش کنی باشه؟ بابا تو به ثریا فکر کن. چقدر تو رو میخوادت؟ چقدر برات ارزش قائله؟ تو نمیتونی به خاطر گذشته حال خودت و آینده یکی رو نابود بکنی پسر. آخه شما چی میخواین؟ الان که دیگه همه چی واضح و مشخصه. آره همه چی مشخص شده و من میدونم. پس حالا دیگه منتظر چی هستین بابا؟ عدنانم که عذرخواهی کرده. بله زویا هم برمیگرده. من باهاش حرف زدم تو خیالت راحت باشه. خیلی خوب میدونم که نمیخوای بری اونجا. شما هیچ وقت حرفمو باور نکردین ولی بابا هم مثل شما شده. خودش شاهده. من این کارا رو به خاطر جنید نمی کنم. من همیشه حرف شما رو گوش دادم. به حرف شما با عدنان ازدواج کردم. بعد وقتی اونا به هم تهمت میزنن شما ساکتی. شما فکر میکنی من احمقم؟ من معنی دینو نمیدونم؟ من معنی طلاقو نمیدونم؟ من تو خونه خودم هیچ جایی ندارم. فکر میکردم علم و دل شما اجازه نمیده با وجود این همه تهمت بازم بذارید برم اونجا. میفهمی؟ رو دل شما ها مهر خورده. مهر دروغ. جیغ زدنم، داد زدنم. مامان هیچ اثری روتون نمیذاره. ولی یه چیزی یادتون باشه، شما ها مسئول گناه منید. سلام علیکم جناب. چطورین؟ حالتون احوال شریف؟ خوبه. بفرمایید بیا دختر. سلام. بفرمایید. چه خبر احمد آقا؟ اومدم که زویا رو برسونمش. اینجا خونه زویاست. هر وقت دلش خواست بیاد. زویا برای هممون عزیزه مگه نه؟ پسرم زویا همسر توه ولی قبل از اون دختر منم هست. اگه بهش ظلمی بشه من نمیتونم تحملش کنم. برای همین امروز خودم باهاش اومدم اینجا. عدنان هم عین پسر خودتونه. همونطور که زویا عروسمون نیست دخترمونه.
ببینید من یه آدم متأهلم. حقوق زن و خوب میدونم. اگه زن یه اشتباهی بکنه معنیش این نیست که روش دست بلند بشه. اینم که جلوی یه پدر رو دخترش دست بلند بشه فقط یه پدر میفهمه که چه احساسی داره. ببینید یه زن آبروی شوهرشه، خوب نیست که تو جای عمومی روش دست بلند بکنه. عدنان از عمو عذرخواهی کن. آقا احمد، من نمیخوام با صدای بلند صحبت کنید چون حالتون بد میشه. بچگی کردن. ولی من بهتون قول میدم که عدنان دیگه رو زویا دست بلند نکنن. دست بلند کردن که هیچی. اگه یه وقت با صدای بلندم حرف زد من خودم میارمش پیشتون. از امروز من بابای عدنان نیستم، بابای زویام. ببینید من از همون روز اول جای صنمو دادم به زویا. اینو عروسم نمیدونم، همیشه مثل دخترمه. ولی شاید این منو مثل مادرش نمیدونه. ببینید شما فامیل این دختر هستید. من بهتون قول میدم که بعداً دیگه هیچ اشتباهی نکنه. آقا احمد، خاطر خانومم همین حرفو زد و رفت. آخه 1 بار 2 بار 3 بار. نه این دفعه من دارم بهتون قول میدم. مطمئن باشین که این دختر دیگه همچین مشکلایی ایجاد نمیکنه. نگران نباشید. نه ماشاءالله خیلی دختر خوبیه. فقط بچه‌ن دیگه، بچگی میکنن. بزرگترها باید ببخشن. پسرم تو هنوز گرفتی نشستی؟ از عمو عذرخواهی کن. نه پسرم نمیخواد، نیازی نیستش. نه نیاز است احمد آقا. این دلتون رو شکونده. دل خدا اینجوری میشکنه. خدا قهرش میگیره. پاشو پسر، از عمو عذرخواهی کن. من میدونم اذیتتون کردم، واقعا متاسفم. میدونم شما به خاطر من قصه خوردین. بهتون قول میدم دیگه هیچ وقت از من گله‌ای نخواهید داشت. واقعا متاسفم. زویا دخترم، توی این خونه خیلی بهت اهمیت میدن. تو هم وظیفت اینه که همینطوری به این خانواده احترام بذاری. من بهت قول میدم عزیزم، قول میدم. من به همه اینا یه فرصت دیگه دادم. ولی اگه اینا دوباره باهات بدرفتاری بکنن دیگه همونی میشه که تو میخوای و دوستشی انجام بشه. رسوندیش؟ آره رفتم رسوندم دخترمو. خدا اگه ازت رو برگردونه دیگه حتی ذکرم به نظرم فایده نداره. تلخی که درونت وجود داره این تصویر رو پارش کرد. از وقتی که زویا رو بردمش یه حس خیلی بدی دارم. اگه دل آدم بگه که یه حرفی غلطه قطعا اون حرف غلط از آب در میاد. حتما همینطوره. تو که حقیقت رو میدونی، خودت بردی رسوندیش. میدونی من حس میکنم تو داری یه چیز رو از من قایم میکنی. نه بابا، چیو ازت پنهون کنم؟ من باید به حرف زویا گوش میدادم. نه تو استخاره ای میکردی نه بقیه ناراحت بودن. استخاره برای آرامش دله. حالا مگه دلمون آرومه؟ همه ناراحتیم، هم من هم زویا. استخاره برای این ازدواج خوب اومده بود. تو در اصل از رفتن اون ناراحتی، برای همین یکم بی‌حوصله. آخه چطوری همه چی درست میشه؟
اون که طلاقش نداده. اول همه ازدواجا مشکل پیش میاد، خب بعدش کم کم همه چی درست میشه. من هیچ اشتباهی نکردم. من هیچ تقصیری ندارم. من اشتباهی نکردم. هیچ اشتباهی نکردم. از کدوم آبرو میترسی؟ باباست که آبروی دخترشو حفظ میکنه. وقتی که بابات گذاشتتت پیش این ظالم و رفته، ظالم بازم اذیتت میکنه دیگه. حقیقتو ازش مخفی کردن، هرچی، اما اون بازم باباته. از بچگی میدونه که راستگویی، میدونه که دخترش هیچ وقت بهش دروغ نمیگه، ولی بازم آورده توی این خونه و رفته. بعد به اون آدمایی داره فرصت میده که از روز اول داشتن اذیتت میکردن، بهت ظلم کردن. بابای من، اون بهشون فرصت داده و رفته، هیچ وقت بهت دروغ نمیگه. الان دیگه کسی کمکت نمیکنه، نه بابات و نه داداشت. دیگه حتی الان شوهری هم نداری. تو این دنیا یه دختر تنها و مظلومی. جونید چی شده؟ چرا ناراحتی؟ نه چیزی نیست، فقط یکم بیحالم. امشب کنسرته، میدونی که باید تمرین کنیم نه؟ فکر نکنم بتونم اجرا کنم. سریا، راستش میخواستم یه چیزایی بهت بگم. راستش من خب میدونی سریا، من میخوام که این کنسرت رو اگه میشه لطفاً به خاطر من لغو کنیم. وای خدای من جونید، تو منو ترسوندی. معلومه که کنسل میکنم، واسه تو 100 تا کنسرت رو کنسل میکنم. فسی کنسرت امشب رو کنسل کن. ببینم چایی میخوری؟ الان برات میارم. به سریا فقط این کنسرت رو نگو. بگو همه ای کنسرت رو لغو کنه. آخرش هم رابطتون رو لغو کن بره باشه. میدونم که اون نگران ضررش نیست. تو هم اصلا نگران اون نیستی. دلیل چیه؟ زویا، همه یه بند از این کارات کلافه شدن. به خودت مسلط باش. ازت خواهش میکنم جنید، لطفاً. چطوری؟ آخه چطوری به خودم مسلط باشم؟ از وقتی رفتم تو اون خونه دیدمش، خواب شبم بهم حروم شده. با یه آدم ذلیل داره زندگی میکنه. نسبتش چیه؟ تو که خودت میدونی. خاله زویا کجاست؟ باید ببینمش. من باهاش تلفنی حرف زدم، داشت گریه میکرد، هیچی نفهمیدم، واسه همین اومدم اینجا. الان تو اتاقشه؟ نه، زویا رفته خونه خودش. رفته؟ شما بازم فرستادینش اونجا؟ دخترای متأهل باید خونه خودشون باشن. اون متأهل نیست. شما چرا متوجه نیستین؟ اون دختر شما نیست؟ اگه دختر شما بود الان اینجا جاش امن بود، اینطوری اونجا آبروشو حراج نمی کرد. شما چه جور مادری هستین؟ واسه چی با زویا اینطوری میکنین؟
برای چی غذا آوردی؟ من نمیخورم. غذای حلالو هم نمیخوری دخترم؟ مگه این غذا رو از خونم آوردی؟ نه، از خونه خودم آوردم. من نمیخورم، ببرش. دخترم این رزق حلاله، برای چی برش میگردونی؟ شما هم تو این خونه کار میکنی دیگه، جایی که حق آدمای فقیر رو میخورن. من این غذا رو نمیخورم. من تو این خونه کار میکنم، برای پولم عرق میریزم تا حلال باشه. اینا همش نعمت خداست، چیزی که ما فقرا میاریم و پس نمیزنن. شما برش دار ببر، برای منم دردسر درست نکن. چه دردسری؟ من شما رو دختر خودم میدونم. ندون. اونایی که منو دخترشون میدونن بیشتر از همه برام بدبختی درست کردن. من که همش دارم دعا میکنم شما از اینجا بری خونه خودت، جای امن. این دعا هیچ وقت قبول نمیشه. شما دعا کن زودتر بمیرم، اینطوری همه مشکلاتم حل میشن. من شاهد همه طلاقات هستم. من دیگه نیازی به هیچ شاهدی ندارم. شما هم این غذا رو ببر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مویی، میخواستم یه حرف مهمی رو بهت بگم. چی شده؟ خب یه ذره پول میخوام. من هیچ پولی ندارم. بعدشم میدونم که تو یه ذره پول نمیخوای. پس داری برای کی جمع میکنی؟ سنم لطفاً منو درک کن. من واقعا دیگه نمیتونم انقدر بهت پول بدم. بابام داره حساباشو چک میکنه، تا امضا نکنه نمیتونم هیچ پولی رو بیرون بکشم. بالاخره اون پولی که سرمایه گذاری کردی سودش میاد دیگه، از همون بردار. یعنی بابا داره چکت میکنه؟ به خاطر اون میخوای که من ضرر کنم؟ آره؟ میخوای بوتیکم ضرر کنه؟ موین آره؟ آخه چرا باید بخوام ضرر کنی سنم؟ با این کارت ثابت میکنی که میخوای من ضرر کنم، همین. من که همیشه بهت کمک کردم عزیزم. الان پول ندارم، خب از کجا بیارم؟ از یه جایی جور کن بده. در هر صورت فردا باید پرداخت کنم. تو فقط پولو میبینی. تو واقعا وضعیت منو نمیبینی؟ نه نمیبینم. من فقط به خاطر این باهات ازدواج کردم که حمایتم کنی. تو چی گفتی؟ یعنی فقط برای این با هم ازدواج کردی که بتونی از من پول بگیری؟ ببین موین، ما همه چی رو تقسیم میکنیم. من فقط برای این ازت پول گرفتم که سهممون برابر بشه. آخه من کی به تو نگفتم؟ همین الان داری برام نمیاری. من هیچی حالیم نیست، باید تا فردا بهم پول بدی. که باید همین فردا پرداخت کنی آره؟ باشه پس برو از بابات پول بگیر. بعدشم تو همیشه از من پول گرفتی ولی هیچ وقت سودشو بهم ندادی. کار و کاسبی تموم شده؟ من شنیدم آدمایی که استخاره میکنن جواب یه استخارهشون جوری در میاد که خدا ترس میشن. زن جواب یه استخاره طوری در میاد که دیگه حواسشونو بیشتر از این جمع میکنن. من که از حرفات سر در نمیارم. آره معنی این حرفا برای تو خیلی سنگینه. من حس میکنم که انگار تو داری به من دروغ میگی. چی؟ من دروغ میگم؟ چه دروغی؟ دروغ طلاق زویا. زویا داره دروغ میگه. اون برای چی دروغ بگه؟ خب مشکل همینجاست. تو خودت دیدی. الانم جنید آورده خونه ما، دلیلش هم همونه. آقا جنید اومدن ببیننتون. سلام علیکم. علیکم السلام. ببینم برای چی خواستی منو ببینی پسر جان؟ میخوام که تنها فقط با خودتون حرف بزنم.
حالا برای چی تنها؟ تا شما فقط حرف منو گوش بدین و متوجه بشین. میخوام باتون در مورد زویا صحبت کنم. ما حرفا رو قبلا زدیم. نه خیر، اون روز حرفی زده نشد، فقط یه نمایش برگزار شد تا بشه حقیقت رو پنهون کرد. تو چی میخوای بگی پسر؟ شما لطفاً بشینید. میخواستم یه سوال ازتون بپرسم. شما بدون عقد میتونین دخترتون رو برای یه شب بهم بدین؟ تو چرا داری مزخرف میگی؟ اما اگه این مزخرفه، پس برای چی دخترتون رو دست یه آدم غریبه سپردین ها؟ اون تو عقد عدنانه. اون دیگه زنش نیست. عدنان اونو طلاقش داده و من اینو با گوشای خودم شنیدم. شما پدر زویایین، ولی من زویا رو بیشتر از شما میشناسم. اون گناهکاره، بازم گناه میکنه چون شماها میخواین. دقیقاً هم داره همون کاری رو میکنه که شماها میخواین. شاید شماها فکر کنین که زویا این کارا رو به خاطر من میکنه. به من اعتماد کنین، اما اون خیلی وقته که منو ول کرده. الان فقط به خاطر خوشحالی مادرش همه درای خوشبختی رو به روی خودش بسته. وقتی هم بهتون نیاز پیدا کرد، شما بهش گفتین دروغگو. به حرف اونایی گوش کردین که خودشون دروغگوترینن. اما من نمیدونم مادر پدرم کیه، ولی اونایی که منو بزرگ کردن بهم یاد دادن که گناه چیه. الانم که جلوتون نشستم و دارم سعی میکنم بهتون بگم حقیقت چیه، این همش تربیت اوناست. اونا تفاوت راست و دروغ رو بهم گفتن. ببینید، من بهتون قول میدم دیگه هیچ وقت دوباره تو زندگی زویا نمیام. خواهش میکنم فقط اون طفلی رو نجات بدی. من اگر که حرفتو باورم بکنم، خب پس کی داره حقیقتو میگه؟ اینو از خودتون بپرسین. زویا دختر شماست. این کارو میکنه؟ یعنی اون نمیدونه گناه چیه؟ یا اینو نمیدونه که همچین گناهی چه عذاب بزرگی با خودش داره؟ از خودتون بپرسین. من دیگه دیوونه شدم. تو هم منو دیوونه کردی. جنید اومده بود چی بگه؟ اومده بود وجدانیو به هم برگردونه که شماها ازم گرفته بودینش. همه چیو کامل به هم بگو چی به سر زویا اومده. خودت همه ی حقیقت رو میدونی. اون خودش برات تعریف کرد. اگه بخوام حرف اونو باور کنم که پس یعنی مطلقه شده. طلاقش نداده. هیچ کس قبول نداره. تو هم قبول نداری؟ اگه این درسته پس ظلمه، غلطه. تو هم گناهکاری. زویای من هیچ وقت دروغ نمیگه. یعنی همه دارن دروغ میگن؟ من اسیر همین حرفا شدم دیگه. یکی میگه طلاقش داده، یکی دیگه میگه طلاقش نداده. یعنی چی؟ بگو، جواب بده. تو میگی خدا ترسی دیگه ها؟ بگو. ولی تو چی بگی؟ کلمه ای نداری که بتونی بگی عزیزم. خیلی خوشگل شدی. آره، چرا که نه؟ از دیدن عاشقت خیلی خوشحال شدی؟ آدمایی که عشق واقعی دارن خیلی خوش شانسن. زن منم خیلی خوش شانسه که عشق واقعیشو پیدا کرده. داری به خاطر من اینقدر به خودت میرسی
یا برای عاشقت؟ بهت که گفته بودم به من بی‌محلی نکن. اصلا از بی‌محلی خوشم نمیاد. برای چی به هم بی‌محلی میکنی؟ برای چی نمیفهمی؟ به هم بی‌محلی میکنی؟ خیلی اعتماد به نفس پیدا کردی از وقتی عاشقت رو دیدی. خوبه. زویا تصمیم گرفتم دیگه نزنمت. خودت همه چی رو راست به هم بگو. ارتباطت با جنید از کی، کجا و چطوری شروع شد؟ همه چی رو کامل به هم بگو. چقدر ساکتی؟ یه سوال خیلی ساده ازت پرسیدم. حالا ببین، جنید یه خواننده است. هر پسری که هست یه خواسته هایی داره دیگه. جنید همچین پسری نیست. پسرها همشون یه مدلن، همشون هم یه خواسته دارن. اونم که خواننده است، شناخته شده است. باید خواسته هاش خیلی باشن. بگو دیگه، رابطه شما دوتا اینقدر نزدیک بود؟ من نمیتونم یه کلمه هم از جنید بد بشنوم. اینقدر عصبانی؟ اونم از من؟ تا چقدر میتونی پیش بری؟ من که خوب میدونم دیوونم، نه؟ تو سرم داد میزنی، از حرفام ناراحت میشی، بعد خود من دارم میگم راحت باش. نمیتونی یه کلمم در موردش بشنوی؟ آره؟ چرا در مورد چیزی بشنوی ها؟ وقتی انقدر با هم کیف کردین. بگو دیگه، رابطه شما دوتا تو چه سطحی بود؟ گوش میدم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله بابا، بله چرا که نخونم. میام، حتما میام، چرا که نه. یکم دیگه میبینمت. قیافه گرفتن تو بذار برای عاشقت. فعلا حاضر شو، پایین برای شام منتظرن. پایین میبینمت. من نمیام. تو چی گفتی؟ نمیای؟ ببین عزیزم، ساکت باشو، هرچه زودتر آماده شو، لباس بپوشو، بیا پایین، شالمالم ننداز. من که بهت گفتم نمیام. منم بهت گفتم که حاضر شو، لباس شیک بپوش و بیا پایین. پس بیا، فهمیدی؟ میایی دیگه. خوبه، حالا شدی دختر خوب. پایین میبینمت.
برادر چطور میتونم کمکتون کنم؟ آقا تنویر، من در مورد مسائل شرعی و دینی یه سری اطلاعات میخوام. بله بفرمایید. ولی همه چی مطابق شریعت باشه لطفاً. نگران نباشید، من طبق شرع و دین راهنماییتون میکنم. چه خبر عزیزم؟ امروز خیلی عوض شدی. هنوزم ناراحتی؟ خب الانم؟ خدای من خیلی ممنونم. خب دیگه من نمیتونم زنمو ناراحت ببینم. میدونم تو خیلی دوستم داری. آره ولی تو نه. این چه حرفیه میزنی؟ راست میگم دیگه، خسته و کوفته اومدم خونه، ولی تو میخوای حاضر شی بری. خب راستش بابام برای نهار دعوت کرده، همه آدمای انجیا اونجا. برای نهار؟ آره. باشه پس خوبه، منم میام. آخه چرا؟ تو الان خیلی خسته ای، اومدنت فایده ای نداره. من اصلا هم خسته نیستم، تازه بعدشم وقتی اومدم خونه و روی ماهتو دیدم همه خستگیم در رفت. اما این آخه همه کارمندای دفتر بابام دارن میان، تو اونجا الکی معذب میشی. نه خیر، اصلا هم معذب نمیشم. بعدشم میخوام خانواده‌تو ببینم. بابا چند بار تا الان لطف داشته و گفته بیا خونمون، با هم میریم دیگه. چی شد؟ ای چی؟ راستش از این رنگ خوشم نمیاد، میرم عوضش کنم. باشه عوضش کن، یه چیز دیگه بپوش. آره. به کی زنگ میزنی؟ به مامانم، میخوام بگم که هر دومون میریم. نه نمیخواد زنگ بزنی، سورپرایزشون کنیم بهتره. ولی چی؟ نکنه نمیخوای باهات بیام ها؟ نه اینطور نیست، ما این چی میگی؟ پس پاشو بریم دیگه، یه وقت دیر میشه. بلند شو، پاشو دیگه، زود باش، هنوزم که نشستی، بلند شو. جناب اصلی خبر رو شنیدین؟ موشک زدن. لطفاً خبر خیلی عجیبیه. ببخشید خانم و آقایون، لطفاً توجه کنید. همسر عزیز من زویا، مدیر عامل سازمان ما. سنم برای چی من آوردی اینجا؟ خب بریم نهار دیگه. آره میریم، ولی مشکل اینه که تو دعوت نبودی. یه کاری کنیم، اول بریم مامانم و زویا رو ببینیم، بعد نهار میخوریم. من میدونم شما راجبم چه نظری دارین، ولی من اونی نیستم که به شما گفته شده یا ازش تعریف شده. در اصل شرایط عیاشی رو برای ثروتمندان فراهم میکنن. از حلقوم فقرا حقشون رو بیرون میکشن و شکم خودشون رو پر میکنن و با پول مردم عیوب خودشون رو مخفی میکنن. من اصلا تقصیری ندارم، ولی بازم عذرخواهی میکنم. اشتباه کردم که حقوق خودم و خرج هزینه های خونه و خودم و خانوادم کردم، کاری که همیشه میکنم. من نمیتونم خودم رو تأمین کنم، با فقرا چی کار کنم؟ رئیس این سازمان پدر شوهر بنده، معاونشون پسرشون عدنان پول این سازمانو به اسم حقوق خرج اعضای این خانواده میکنن و من مدیر عامل این سازمان به هیچ وجه نیستم. بس میخواستی راستشو بگی؟ آره میخواستی راستشو بگی؟ این صدایی چیه؟ میخواستی راستشو بگی؟ میخواستی راستشو بگی؟ چی شده؟ انگار خیلی خوشحالی. انگار کنسرت امروز قرار عالی بشه. آره خیلی خوشحالم. حدس بزن چرا؟ زویا برگشته.
بالاخره نجات پیدا کرد، طلاق گرفت. جونید، تو باید خوشحال بشی. اون دوستته. از دست اون آدم خلاص شد. خیلی خوشحالم. بعدش هم با دیدن حال اون منم حالم واقعا بد بود. خودم فقط میدونم. باشه، حالا حاضر شو. امشب یه کنسرت داریم. میخوام رو صحنه بدرخشی باشه. همین میشه. خیلی خوب، پس من برم حاضر شم. باشه. दूर हो गया है प्यार मेरा, मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना। यादां दियां च मर जाना, मैनू जग तो भी हुण दस की लेना। लौट आएगा प्यार मेरा, एतबार DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.